السلام عليكم. خد حاسة أبرك عند درس بلكتشارا immunity كاين لكتشارا دوزدي سيشن دوزديش وبدأ تشوف ده بعديه درس بيجي بس learning objective كاتن ده بين فيري بواد درستاي درس بيت كاتن the immune system ده بين ساكني كو immune system تشيا بيجتن is a system of cell that has the ability to distinguish self from non-self distinguish self from non-self يعني تشت كاتن او سیستمی که خانه شد کردن کشیانه هی سلف جدا کردن نون سلف یعنی پیکاته زندهوری پیکاته هر زندهوری که بیتن یانجی همچنین بجنه پیکاته لش مروی جدا کردن جنون سلف بحثه وان فورن سوبستانس هر ماده که بیانی بیتن بولشی اف ایمیونی سیستم شد کردن راد بیتن وی ماده بیانی جدا کردن پیکاته لشی بخو وشنید بجتن this system has the ability to neutralize, inactivate or destroy foreign molecule و هر واسه مادم يعني الفيري جدا كرش بكات لاشي بمديار كراوا ماده که بیانیه بشتنگی چله کتن the destroy foreign molecule دوی foreign molecule او بیانی بولاشیش ناف بتن اوه شوازه که گشتی به ناسه ایمیونی سیستمی بو دو این ساکنه رول ایمیونی سیستمی چیه؟ رول ایمیونی سیستم یعنی شبکه ساده پاتوژنس و کار نساخی دم توشی کسا گید بیتن یا هر ارگانیسم که زنده گید بیتن د ایمیون ریسپانس یعنی د برسوا برگیری هبیتن و دبیت اگر پروتکشن پاراستنه الویری چه بیشتن بیشتن پاتوژن ریکگنیشن بنگا وای که د کار نساخی نیاسیتن بشینگی eliminating the infection درابیتن و توجبونه ریموف کردن یعنی eliminating کم دشنا درا کردن و regulating itself و راسو دخوره که خیتن پشتینگی پنگا و دو ماهی و یا گرنگ remembering pathogens دوی هو کار نساخیش بر کردن و آنج دیمین تل بیراوی دمی که بجارو دوی و سه و چفره افو کار نساخی تتن هرشکاد سروی کسی دو که شوه که بهستر و بلستر برسر بوی هو کار نساخی هبیتن الویرش بومد وان خانه ایمیون سیستمی دیار کردن کاوش بگ دیتن لیمفوسایت و پلازما سیل ماکروفاجیس و مونوسایت انتیجین پرزنتینگ سیل و نیوتروفیل یوسینوفیل و ماست سیل و باسوفیل خود هستید نوانا بیتن داک شونا سلاید به دا بتروار بگیرین. The cells of the immune systems are distributed throughout the body. يعني الفيرة أو جهن خانن سيستم برگریه لبلاوون بشتن throughout the body. يعني السرانسري لاشين بلاوون. الكيري دانا in the blood تخوينه دو هراسة ليمفان دا epithelial و connective tissue يعني روکششانه و هراسة بسترشانه دا هراسة are arranged in small spherical nodules يعني گریین بازنین بچیک دین هاتی نری خستن کم چه بشنی لیمفوید نودلز found in connective tissue شنیه لیمفوید نودله الکیره ده at connective tissue and inside several organ هراسا at ناف جماره که organan دجیو هی هراسا are organized in larger lymphoid organs at lymphoid organ مازنتر ده هاتی نری خستن او جی لیمف نودن هراسا سپلین ثایموزو و یا آخیرش بون ماروه دا دو بین ساکنه که انتیجین چیه؟ Very بيشتن antigens a molecule that is recognized by cell يعني أو molecule كتدن ياسين by cells of the immune system شلاه خانه سیستم برگیری آنجی کاندام برگیری و تدن یاسین and elicits a response from the cells یعنی elicits آنکو bring out يعني بیت اگره کو برسفدانک شلاه خانه برگیری و هبیتن او مولکوله یتتن یاسین شلای ایمیون سیستم و بیت اگر برسفدان شلای ایمیون سیستمی بوفی انتیجینی ورا خالدوه the cells of the immune systems don't recognize and react the whole antigen یعنی بشتن او خانه ایمیون سیستم پیکات انتیجینی همیه نان یاسین و بدن ساندن but instead react to small molecules domains of the antigen known as antigenic determinants انکول بره تنه پارچه که هیچ انتیجینی کو کارلگت گل انتیبادیت کتن انتیبادی خود از کتن سلاید به داده ورگیرین ورد بیت اگر کو اف انتیجینه بتن یاسین نو دورجی اون دومین سم شد بیشتر انتیجین دیترمینانسیون شی ام بیشینه اپیتوپس نو به دورجی چی او کو ایمیونی سیستم سیلن مکارلگت گل انتیجینت کن و بیت اگر نیاسین وید بیشتر اپیتوپس به نوی واجبر که
دوباره سکنه که antibody چنه antibody بیشتر a glycoprotein that interact specifically with an antigen determinant یعنی چت کن کارلک یا جی interacted گل چت کن antigen determinants کن نکوب antigen همیه it's used by the immune system to identify and neutralize pathogens including bacteria و ویروس راست روش لی immune system و تداب کارینان دو که بوم پاتوژینی میاسیتنو نیوترالایز کتن جی بریک داون کتن یا جی دسترویب کتن antibody نوک دیجی هی راست هم داشتن immunoglobulins antibodies are specialized protein which confer immunity to infection یعنی هندک پروتین انتایبت میکروبن برگیری دیجی توش بنت کن The production of antibodies is the main function of the humoral immune system یعنی برهمینان وان antibody اشلکی و humoral immune system ویناوی باش بزنه humoral immune system ده سلاید به داور گیرین antibodies are present in the blood, serum, tissue fluid and mucosal surface اوه جهن اوید کو antibody لهی برای خاله دومایه antibodies are synthesized by B lymphocytes but T lymphocytes don't make antibody اف antibody تنش لای خانن بی و تنه درست کردن آنکو T lymphocytes کار درست کردن antibody نارابن دوباره ساکن cytokines چنه the function of the cells in the immune system are regulated by a large number of molecules بجیتن کار او خانن کاندام برگیری یانج immune system تدر خستنش لای large number of molecules جمعه که مزنا molecules و تایبتی cytokines یعنی cytokines چت کردن وری مزانی راد بیتن برای خستنا کار خانه سیستم برگیریه which are peptides or glycoproteins usually with low molecular masses ویناوی باجزان cytokines و کاروی مگود چت کردن راد بیتن برای خستنا کار خانه این کاندام برگیریه ایمیونی سیستمی والفرج مجورن cytokines هین اوجی انترلیوکین و انترفرون کیموکاین و لیمفوکاین و یا خیرج تیومور نکروسس فاکتور وره the complement system دوبین سگنه که سیستم تمام کرد چیه a group of around 20 plasma protein یعنی گروپ اگر دورماندوری 20 plasma protein آیا چت کن produced mainly in the liver الکیره ده تلبر همینان ادناف liver ده تبر همینان one of the most important protein of the system is the components called C3 یعنی ایکش گرنگترین پروتین ادوی سیستمی دا به کاته که انجی کمپوننت که هم بجنه C3 دا مثلا گنه کاروی کار کمپلیمنت سیستمی بجنه یا که stimulate phagocytosis of microorganisms چت کردن phagocytosis یعنی دایرانا microorganisman هاند داتن because of opsonization due to the binding of the C3 fragment to specific C3 receptors on the surface of the phagocytic cell. Cycle vere opsonization چه معنی تتن؟ Opsonization is a tag of foreign pathogen. Tag of foreign pathogen یعنی دیار کرنا هوکار نساخیه for eliminating by phagocytes یعنی دا کو بهده راکرن شلوه چه و شلوه خانه دایر کرد و opsonization دیار کرنا پاتوژین یا دا کو بهده شناف برن یعنی راکرن رکا فاگوسایتان و به جوه اوه opsonization چه چید بیتن C3 کما گوتی پروتین اگه گیرن گید کمپلیمنت سیستمی دا چت کردن binding C3 fragment with a C3 receptor یعنی C3 receptoری ونستیتن سر روی فاگوسایتیک سیلان دا و کاره به دویه چیه induce lysis یعنی بیت اگری چه هلوشاندن of microorganism lysis of microorganisms اول جی by acting on their cell membrane یعنی پراسته خو کارلکه یا جی کاردکرنل سر ممبرین یا جی پرده یا و خانت کتن او کدش ناف بتن دوین ساک یعنی میکانیزم of antigen inactivation میکانیزم یا جا پروسه یا او پنگاوین که انتیجین شناف چیتن یا جی چالاکی ها نمینیتن یا یکی agglutination یعنی mixed antibody mixed with antigen antibody ایک بگیریتن گل انتیجینی اول بیتا چه ساکه in which antibodies binding to antigen forming aggregates and reducing the amount of free antigen ساکه بیشتن جمارا
free antigen کم کتن چا antibody binding to antigen reducing the amount of free antigen the antibody اب antigen و تغییر دان اولی که و هر واسطه بیت اگر کو هجمارا free antigen او antigen آزاد نفلشی دا کم کتن aggregates may be ingested by phagocytosis شنی اف aggregate او کو antibody اب antigen و گیر دای اف بیکاتا ده دا دایران شلای چه و شلای خانه دایر کرد و phagocytosان و یا دوی opsonization of antigen یعنی دیار کرنا وی antigeni شلای چه شلای complement او خلا برینجی مگوتی stimulates their phagocytosis یعنی دایران اوی هند داتن و خلا سیجهر opsonization یعنی دیار کرنا antigeni opsonization of the antigen by antibodies بس وجره شلای antibody نه complementیه stimulates their phagocytosis یعنی هر وسا دایران اوی هند داتن و خلا چره neutralization یعنی همشن بجنه making ineffective یعنی نچالاک کرنوه شنا بنا چالاکیه in which the binding of antibody to microorganisms block their adhesion to cells and inactivates toxin یعنی دمکو antibody microorganism نسیتن نهلیتن که اف microorganism بخانه و بیده گیردان و راسا چالاکیه و یا جهره و شناف بتن ورا خالا پنجید بشتن cytotoxicity mediated by cells یعنی او هوکارن او خانه جهراوی اون بنا گرش نافرنا خانه دمی کچ ناف خانه گدا which involves antibodies adhering to the surface of the worm الفيري the antibody chicken adhering to the surface of worm دبچه سر روی کرمی و یانجی او مولکول هاتیا خانش نافتن ونسیتن دمی کاف antibody adhering to the surface of the worm دبه بیتا گرچه activating cells of immune system دبیت اگر چالاک کرنا خانن سیستم برگیریه و که چاکی ماکروفیجسن هراس ایسینوفیلان and inducing them to liberate molecules that attack the surface of the worm اوه دبیت اگر کوهندگ مولکولان دردتن liberate molecule that attack the surface of the worm کوهرشت کنه سر ورمی ورا خالششه complement activation in which the binding of antibodies to the initial protein of the complement system triggers the complement cascade and causes the cell lysis دمکو antibody اب initial protein و complement system وقتی دگیردان بیت اگر پاقینا complement systemi و هر واسه بیت اگر کو خانش ناف بچیتن اوه میکانیزم of antigen inactivation بور الوری مدو جورن immune response هین برسفدان برگیری مدو جورن هین innate immunity هراس adaptive immunity شنی adaptive immunity بیت humoral و cellular innate immunity هراس هم بشنه نون specific response یعنی نه یا تایبته یا گشتیه هر نساخیه که عادت امروی innate immunity برسف یا بو هی بس adaptive immunity call it acquired response یعنی جمشن بشن specific یعنی یا تایبتا پندک نساخیان و نبو هر نساخیه که بیتن و اوجی مگود بیتا دو جور هیومورال و سلولار هیومورال also called antibodies mediated immunity یعنی اوه یا هیومورال چرا بیتن به برسف دانی انتیبادی نه و هر راست من سلولاره های اوجی سیل mediated immunity یعنی بری خانه را به برسف دانا برگریه دست بگی دوین ساک یعنی the innate immune system also known as non-specific immune system هر راست دیتن یاسین برگری علشیا نیا تایبت یعنی او گشتی and first line of defense یعنی هیلا دستبک یا برگریه اولش چه بگدتن skin, pistema, mucous membrane, secretion and normal flora innate immune cells و اول بکاته بونیایی که یا دویشید بشتن او خانت immune cell دا innate immune cell دا کشکن neutrophilin macrophagesن و ماستلو natural killer cell اولی خانته بون دوبین ساکنه دک صفت دین innate immune response یعنی innate immune systemi الویروس که یا یکی ما هی natural native یعنی natural immunity یعنی برگریه که سرشتیه presence from birth یعنی دمی که کسی جدایی بیتن هرش دمیش جای بونه و اف برگریه هی وجه حتی دومایه و یا سه not specific for any particular microbial substance یعنی یا تایبت نینه بود چه هوکار نساخیه یعنی مایکروبیل سابستانسان
یا گشتیه ما برینگی جاگوتی و هر نوت enhanced by second exposure دمی که هوکار نساخی جاره که جاره دوی توش بو و چونه ما جاره دوی جا توش وی کسی بو اوه قوات و یانجی برسفدان و زیده تر لنایتن by second exposure یعنی دمی که نساخی بو جاره دوی توش بیتن و هر واسه هست نو میموری بیردان جنینه که اف هوکار نساخی میتا بیروی و جاره دوی پیستر برش وای دبتن و خاله دو ماهیجی is poorly effective without adaptive system یعنی کاریگری و گل کمتره اگر adaptive immunity گل نبیتن adaptive immunity. How does the body facilitate the clearness of the pathogens from the epithelial surface? ورد بیشتن که چه ولی شما راد بیتن یعنی پاکش کردن پاتوژن و کار نساخی اش epithelial surface یعنی روکشه شانه صناعت کردن یا یک rapid epithelial regeneration یعنی بلاس اف epithelial روکشه شانه آمه دوباره خود درست کرده با regeneration او چه بیتن flow of tears یعنی باراندن روندکا و ear wax او ماده نافگوهی دا که کار نساخی گیریتن نارتشان نافدا و راس nasal hairs او میان دفنه coughing و sneezing کوخکو هراسا میوکوسیلاری اسکالایتور vomiting يعني دل رابون و digestive enzyme او انزيم هرس كرنيو peristaltic gut movement لفينا ريفيكان و راسا regular urine flow يعني در استنا دستاف الزراف اوجي او خانت innate immunity نه اشت بيدن ماكروفاجس و مونوسايته هراسا نيوتروفيله يوسينوفيله و باسوفیله و ماست سیله البته دی بحث adaptive immunity کن او ما گویی یا تایبت کو ما گویی immune system دو باشن پیدت innate و adaptive innate ما گویی دوباره سکن adaptive کاویو چویا depend on the initial recognition of antigen یعنی پیش واسطه ریسرچ کردن دست به گود ویتن چپ کردن recognition of antigen یعنی دست به گود ویتن اف antigen بهتن یا سین by B and T lymphocytes یعنی نه کوشوی که آشوبی هم هر هوکاره که نساختی بیتن ولی برسفدان بها بیتن دست بگید بیتن انتیجین بیتن یا سینش نیده برسفدان اکشلی adaptive immunity و هبیتن و دابسته که نصیفت انویکاوا و چویا مور کمپلکس یعنی پیتری آلوستره و پروسه بینگوفن برسفدان و شیو adaptive سیستم برفرهترن و بیترن هراس سال بره بیتن slower and specific یا چویا slower یا هدیه برسفدان و یا هدیه و یا تایبت specific learned by experience یعنی چوا be aware learned یعنی آگهیو به پتر لتتن by experience یعنی دمی که جارک دو جار یعنی experience هوکار نساخیه پتر توشیفی کسید بیتن یعنی پتر اف هوکار نساخیه سرویلش داب گریتن هشیاری و ویزیده تر لتتن بونم ندمی که هوکار نساخیه بجارک بیتا کسا کی و adaptive immunity برسه بودن بیت برسه دانویا کمتر بیتن واراسب هزاکو کمتر بیتن برام بر وی کار نساخیه بس دمی کو اکسپریانس برام بر نساخیه زده بو دشلیتن دزده تر لیتن و ده هزاوی و برسه دانویا بلاستر بیتن confers pathogen specific immunity یعنی یا تایبته و هراسل وریسا که اگر خاله برینگ یا innate immunity ما گوش لیتت enhance not enhanced یعنی قوت و زدنا with by second exposure بعد دمی هوکار نساخی بجور دوی هم بتر توشی کسا گید بیتن adaptive system enhanced بیتن هراسا هست میموری بیردان که هوکار نساخی من تبیره بجور دوی دکو برسدانه که بلاستر بها بیتن uses cellular and humoral component ما گوته دو باشم پیده cellular و humoral ما گوته دمی antibody اب کارتینی cellular جی سلام کارتینیتن و اوج هراسا is poorly effective without innate immunity یعنی کمتر یا کاریگر به innate immunity هاش برگیری یا گشتی دوبین سکنه لیمفوسایتان که لیمفوسایت چنه لیمفوسایت are classified as B, T or natural killer cell یعنی تنه رایخستن B لیمفوسایت و T لیمفوسایت و natural killer cell The B and T cells are the only cells that have the ability to selectively recognize a specific epitope. يعني تني B و T خانن ما يعني B و T
شیانین هین کو اپیتوبی نیاسن اپیتوب ما قلت او باش انتیجینیه او کو انتیبادی پیوندستیت و نیاسیتن خلاص یاد بشتن بی انتی سیل differ based on their life history وکی برهمینان وانا و گشه یا جیان وانا ورد بشتن جدا ند ورده هر راستا surface receptor او ارگیرن سر رویوانه های و هر راستا behavior during an immune response یعنی او رفتارن وانن اتماوه برسفدانا برگریه دا یا جگ جدایه دوبین دست بیه که بحث بی لیمفوسایت هم کن ساکنه که بی لیمفوسایت چنه The encounter of a B lymphocytes with the epitope lead to the differentiation of most of this lymphocyte into plasma cell yani بيشتن دمك و B lymphocyte اك دقريتن جل epitope ما قد بو او باشا انتيجينيه كوكارك جل انتيباديان كاتن دمك و B lymphocyte اك دقريتن جل epitope بيتأجرت differentiation of most of this lymphocyte يعني جهورين برابطر يا فان lymphocyte هم بوچه into plasma cell بو پلازما سل ده اف بی لیمفوسایت هنه گوهرین بوچه بو پلازما سلان وره خالا دوه This population of plasma cell یعنی افش مور پلازما سلان ده چی کن؟ Secretes antibodies against same epitope یعنی درابن انتیبادیا دردن دجی وی epitope یانجی انتیجینی و خالا سید بیشتن in most cases یعنی بطریا حالتان دا The activation of B cells requires the assistance of a subclass of T lymphocytes known as T helper cells. بیشتن چالاک بونا وان بی سیلان پیدویب هاریکاریا گروپه که تی لیمفوسایت های هی او جی تی هلپر سیلان خانن تین هاریکارن و خالا چارت بیشتن not all activated B cells نه همی بی سیلت ما become plasma cells یعنی همی بی خانن مین بی نابنه plasma cell some remain as long-lived B memory cells هندک شوانت مینن وکی خانن بین بیرکر یعنی memory cells B memory cells which are able to react very rapidly to a second exposure to the same epitopes یعنی شوانه های گلک لستر برسفدان به هایتن با second exposure to the same epitope یعنی بکاری نساخیه یه همان شبه که بجار دوی توشی کسا که بیتن دوی ساکنه تی lymphocytes cells constitute 65 و 75% of the blood lymphocyte یعنی 65 و 75% lymphocyte هم بگدینیتن to recognize epitopes all T cells have on their surface a molecule called T cell receptor یعنی السر روی تی خانن تی receptor اگمه هی که بجنه T cell receptor بو هندک داکو انتیجین هم نیاسیتن in contrast یعنی in opposition to B cells یعنی البرانبر به B cell which recognize soluble antigen or antigen presence on the cell surface T lymphocytes recognize only epitopes that form a complex with special protein on the cell surface of other cells یعنی بره بجتن B cell آندا چا انتیجین همات نیاستی اول سر روی خانه هی بله تی لیمفوسایت وکی بی سیلینی نه مهر انتیجینه که سر روی خانه که به هبیتن نیاستی بیشتن اوان اپیتوپ آنیانش انتیجینات نیاستیتن اول کو کمپلکس تا که ود سپیشال پروتینه که پیک دینن یعنی ایک دیگرین گت سپیشال پروتینه و من کمپلکس تا که هم پیکاتا که پیک دینن in the cell surface of other cells یعنی سر روی خانه یندی حتی کشتن بنیاسیتن تو مثلا که نجورن تی سلان الفری مسیج جورن تی سلان یعنی یا که هلپر سلان خانن تین هاریکار دومین ساکنه کاره چیه produce cytokines that promote differentiation of B cell into plasma cell و activate macrophages to become phagocytic هر واسه activate cytotoxic T lymphocytes که بومچه برهم تینیتن cytokines شنی cytokines ما برای کاره گود ما گوته راد بیتن برای خستن خانه ایمیونی سیستمی دیالا وره سایتوکاینز من برهم واتن ده چی کتن ده رابطن دیفرنتیشن ها بی سیلان کتن ده بی سیلان گوریتن بوچه بو پلازما سیلان هر واسه ده خانه دایر کردن مثلا جی چالاک کتن ماکروفاجستان تو بیکام فاگوسایتیک داکو بنا خانه دایر کرد داکو کاری دایر کرد رابن و هر واسه یا سیج چالاک کردن سایتوتکسیک تی لیمفوسایت آنه چالاک کردن خانه جهراویین تی لیمفوسایت جهراویه
و هراسو هلپر سیل نووه CD4 تی سیل جی اف نووه جی بویت تب کارینان دو بین ساکینه جوره دوه سایتو توکسیک تی سیل خانه تین جهروی که هراسو هم دشنه CD4 اول چید کن اک directly against foreign cells یعنی شیعه که راسته خود دجی خانه مادم بیانی یا جی خانه بیانی اکتیت کت کار لکت کتن یا جی کاردان اوه بیا بو هی وکی یا جی ویروس infected cells یعنی او خانه بیانی یا جی او خانه توشی ویروس بوین اف تی سیله شیعه که راسته خو تحصیل الواناتیتنو by cell lysis or apoptosis یعنی بیت اگر کو مرنا وان خانه جوره سیه regulatory T cell'ın harasam dışne CD4 harasa CD25 and play crucial role in allowing immune tolerance role ki girengi hay çda yani well immunitetin well bergiriye bketen koçle bketen un responsive bketen yani jbersevdane brawastiten maintaining un responsiveness to the self antigen yani bersevdane bu antigenit rawastiniten and suppressing excessive immune response yani bersevdana zede ya sistemi bergiriye drawastinitine ve giringiya regulatory T cell'an bu. دوبین سحکینه جوره که دیه خانن او جی نیچورال کیلر سیل خانن گوشه که سروشتی ورد بشنو ده نیچورال کیلر سیل لیمفوسایتس لاگ ده مارکر مولکول کارکتریستیک of B and T cell yani اوه او صفتن بی و تی سلنینن هراسا 10 بو 15 سدش لیمفوسایدن پیکتینیتن و هراسا که خلاصه their name derives from the fact that they attack virus-infected cells, transplanted cells, and cancer cells. بیشتن اف نوی اف جور نوی بوی خانه یه هاتیش برکو چت کتن هرشی virus-infected cell کتن هراسا transplanted cell و هراسا cancer cell کتن without previous stimulation yani beri hingi hod bita handan previous stimulation for this reason they are involved in what is called an innate immune response دوماهيك جوري خانه اوجي antigen presenting cell antigen presenting cells are found in many tissues gelak شانه اند اف جوري خانه تتا دیتن and constitute a heterogeneous population of cells چه پیدتن heterogeneous یعنی هجماره که خانه یا کچه دا جدانه کارکتریستی و هراس کنتنت بکاته دا جگ جدانه heterogeneous population of cell هجماره که جور خانه هم پیگ دیتن that include او کش خانه نه dendritic cell هراس macrophages و B lymphocyte but are also abundant in epidermis هراس epidermis دا جین هین epidermis چینه که پیستیه where they are called Langerhans cells یعنی او خانه epidermis da ku antigen presenting cell'in keşken Langerhans cell'in Vered beşte antigen presenting cells present antigen to helper lymphocyte yani çit yatın antigeni bu خانن harikar diyar keten harasa essential for triggering and development of complex immune response harasa beşten pekate ki girenge bu yaşakir yanjı bersevdana bergiriye immune response و هم گشتینه دو ماهی که و لکچره جی